Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala humu ba'd. يقول المصنف رحمه الله معرفة الموالي من الرواة والعلماء. مصنف میگویند شناسایی با مولاها از راوی ها و علما. مولا وقتی که غالبا مولا میگویم به ذهن غلام میآید. غلامی که آزاد شده است. مانند حضرت بلال رضی الله عنه غلام بودند. بعد آزاد شدن. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خریدن آزاد کردن. تعریف المولا، شناسایی با کلمه مولا چی است؟ لغتا الموالی جمع مولا و المولا من الاضداد فیطلق على المالک والعبد والمعتق والمعتق. در لغت عرب الموالی جمع کلمه مولا. مولا از جمله کلمه های هست که زیدها هست، یعنی دو معنا را دارد، هم برای مالک اطلاق کرده می شد هم برای بنده، یعنی صاحبی غلام. آن آدمی که صاحبی غلام است، همین غلام خرید است، اوی هم مولا گفته می شد، غلامش هم مولا گفته می شد. یعنی این کلمه به دو کس اطلاق کرده می شود. این چونین به شخصی که یک غلامی را خریده است و آزاد کرده است، مانند ابوبکر. ابوبکر معتق استند، غلام معتق است، حضرت بلال معتق است، آزاد شده، حضرت ابوبکر آزاد کننده. هر دوشون هم مولا گفته می شود. یعنی ابوبکر مولای بلال، بلال مولای ابوبکر. فهمیدید؟ یعنی این کلمه مولا دو جانبه، زیدها هست، به دو طرف استفاده برده می شد. این در لغت اصطلاحا هو شخص المخالف او المعتق او الذي اسلم على يد غيره. در اصطلاح علما مولا گفته شخصی که مخالف، حالف يحالف، یعنی از کلمه حلف یعنی قسم یاد کردن، حلف یمینن یعنی اقسمه، تحالف، این مستری تحالف، تعهد بین افراد او دول، این کلمه سیاسی است، یعنی بین شخص ها، بین قبیله ها، بین دولت ها تحالف میشد. تحالف القوم تعهد، یعنی یک قوم اگر تحالف کرد گویم یعنی تعهد بستن، اتفقوا على ان ينصر بعضهم بعض الاخر، اتفاق کردن که بعضشون به بعضشون یاردن میدهد. چند کشور یکت میشد و بنده همدیگر تحالف میکنه، اتفاق میبندن که همدیگر را در وقت جنگ یا در وقت مشکلی دستگیری یاردن میکنیم. این شخصی هست که قبیله همین شخص با قبیله دیگر شخص تحالف کردگی هستند و در نتیجه به آن قبیله نسبت داده میشد. المحالف. معتق شخصی که آزاد شده است، غلام بود آزاد شده است، یا اینکه آن شخصی که در دست دیگر شخص اسلام قبول کرده است، غلام بود یک کس آزاد کرد، به شخصی آزاد کردگیش نسبت داده می شد. برای چی؟ برای اینکه اساسا انسان به پدرش نسبت داده می شد. برای چی؟ برای اینکه پدرش سبب شد که این آدم به دنیا آمد. این چون این انسان به آن شخصی نسبت داده می شد که سبب شد که اسلام قبول کرده، دعوت کرد، یا سبب شد که به سبب دعوت یا یک عمل همین آدم یک آدم کافر مسلمان شد، بنابراین نسب داده می شود. یعنی نسبش برای چی؟ برای اینکه از پدرش هم بزرگ است. پدرش اگر سببی به دنیا آمدنش باشد فقط، این آدم سببی مسلمان شدنش شد. یا آن آدمی که غلام خرید و آزاد کرد، مانند حضرت ابوبکر بلال را آزاد کردن، یا حضرت عایشه بریره را آزاد کردن، خریدند و آزاد کردن. یعنی این شخصیت ها برای اینا حیات دوباره، برای حیات دیگر سبب شد. پدرش اگر فقط سبب شد باشد که به دنیا آمد، این شخصیت سبب شد که از یک زندگانی بردگی غلامی
که از حدود یک آیله بیرون نمی براید، غلام یک آیله هستید، شما دیگه به آزادی می براید. کی خواهید، کجا خواهید می روید، به کدام کشور خواهید می روید، کدام کار را خواهید می کنید، آزاد می شید. در زمانهای قدیم غلامی و آزادی بود و این در آخر زمانه هم می شود. خلاصه یک شخص وقتی یک غلام رو خریده آزاد می کند، این هم یک بالای این حق دارد، بنابراین نسبت داده می شود. مولا هم فلانی یفته، مولایش فلانی است، یعنی فلانی این رو آزاد کرده است، گفته نسبش به او می چسبد، نسبت داده می شود. در راوی ها همین خیلی نسب ها هست، بنابراین ما باید اون نسب ها رو فهمیم که این نسبی سلبی هست. یعنی مقصد برای چی این نسب بگیری؟ برای اینکه پدرش همین در همین نسب بود، یا اینکه این آدم ای را آزاد کرد غلام بود، یا اینکه این آدم سبب شد که مسلمان شد. باید این نسب ها را ما دانیم. انواع الموالی، نوع های مولاها. انواع الموالی ثلاثتون و هی سه نوعی موالی هست. مولا الحلفی، یکمینش مولای حلف، مثل الامام مالک بن انس الاصبحی التیمی، فهو اصبحی صلیبتا تیمی بولاء الحلف، و ذلك لان قومه اصبح موالی لتیم قریش بالحلف. امام مالک مثالش، مالک بن انس اصبحی تیمی. کلمه اصبحی فهو اصبحی صلیبتن، یعنی صلبان نسبن امام مالک اصبحی هستند، یعنی نسبی پدرشان. لیکن تایمی برای چی؟ تایمی برای آنکه ولای حلف، دوستی آن قسم و آن اتفاقیه که بین قبیله امام مالک و بین قبیله تایم قریش شده بود، بناهن به همین حلف و تایمی هم نسبت داده می شود. چون که قومشان، قومی حضرت امام مالک، اصبح بود با تایم، یکی از قبیله های قریش، اینها تحالف بستند، یعنی عهد بستند به نصرت هم دیگر. بنابراین امام مالک گفته می شود که اصبحیون تایمیون، یعنی اصبحی و تایمی، یکیش نسبت به نسبی پدرشون، دیگرش نسبت به آن حلفی که، یعنی آن عهد و پیمانی که بین قبیله مالک و بین قبیله تیمی قریشی ها شده بود، یعنی به همین نسبت هم است. تا اینکه مردم وقتی که این نسبی راوی ها رو میخواند آمیخته نکنند، نگوید که با امام مالک قریشی هست، از مکه هست، نگوید وقتی که قبیله تیمی رو میبیند مثلا. با اون مولا العطاقتی، مولا به سبب عطاقت، یعنی غلام آزاد کنی، مثل ابی البختری الطائی التابعی، مانند ابو البختری طائی که این کس تابعین است، یکی از نسبهایش طائی هست نسبتا به طی، یعنی آن طی قبیله که خود حاتم طای هم به آنجا نسبت داده می شود. و اسمه سعید بن فیروز، اصلا نامش سعید بن فیروز است. هو مولا تیین، این مولای تیی هست، یعنی نسبتا به قبیله تیی. برای چی؟ لیان سیده کان من تیین، چون که سیدش، خواجهش از تیی بود، فاعتقه، پس او را آزاد کرد. وقتی که خواجهش آزاد کرد، یعنی این نسب داده می شود، یعنی از روی شریعت هم اجازت هست چون این نسب، برای اون که اگر هیچ کسش نباشد، همین آدم آزاد کرده که آینده میراث اینه میخورد، برای اون که یک نوعی قرابت دارد، شخصیتی هست که همین بنده را آزاد کرده است، از یه حیات غلامی و بردگی و بندگی به حیات آزادی برای برآمدنش سبب شد. سومینش مولا الاسلام، مولای اسلام، یعنی از عالم کفر سبب شد که این آدم به عالم اسلام براید. بنابراین این هم مولا، اصلی کلمه مولا ولا یلی دوستی، مولانا، مولوی، ولایت،
ولی، اولیا، اینا هم یک کلمه هست از کلمه دوستی. مثل محمد ابن اسماعیل البخاری رحمت الله علیه. امام بخاری نامش محمد است. الجعفی نسبتا به جعفی، جعفی کی است؟ لان جده المغیره کان مجوسیا، بابای امام بخاری مغیره، محمد ابن اسماعیل ابن مغیره، مغیره کی بود؟ مجوسی بود. اصلی سومین باباشون، پدرشون خیلی مسلمان بود، میدونیم که از امام مالک علم گرفتگی است. پدرشون آدم خوب بود، میگوید که یک درهم شبهناک در طعام محمد من نمیدونم، حرام اون طور بستد شبهناک، یک درهم شبهناک در طعام همین بچه محمد من نمیدونم، یعنی همش حلال پاک است. ببینید پدرشون چه خیلی آدم بود. اسماعیل عبدالله ابن مبارک سلامت کرده است، از امام مالک روایت کرده است، تاجیک بخارایی، پدری امام بخاری. اما باباشون اصلا مجوسی بود، یعنی زردوش بود، بعد اسلام آورد، فاسلم، اسلام قبول کرد. ما اگر بابا ما یا گذشتگان ما یا پیشینه مردم تاجیک ها اگر مجوسی باشن، شرط نیست که ما اکو مجوسی باشیم یا آنها را احترام کنیم. بابای پیامبر صلی الله علیه و سلم هم مشرک بود، باباهاشون مشرک، بت پرست بود. چی اکو پیامبر صلی الله علیه و سلم بابای و گذشتگان هم مشرک بود، گفته باید احترام از آنها کنم، دین آنها را تعریف و ثنا گویم، یا گفتی الله تعالی را گیرم. این الدین عند الله الاسلام، دین حقیقی در نزد الله تعالی اسلام است. و من یبتغی غیر الاسلام دینم فلن یقبل منه، کسی که غیر اسلام دیگر دین قبول کنه او دین قبول کرده نمیشه از او، و هو فی الاخره من الخاسرین، او در آخرت از جمله ضرر دیدگان است. اصل ما، اصلی روسا چی بود پیش از آمدن دین نصارا؟ این یک بیعقلی است. خلاصه باباشون مغیره مجوسی بود. فاسلم على يد اليمان ابن اخنس الجعفي، در دست یمان ابن اخنس جعفی ایمان آوردن. فنسب الیه، بنابراین امام بخاری و پدرشان باباشان به جعفی نسبت داده میشد، یعنی سببگار اسلام بابایشان، مولاهم الجعفی گفته میشد، مولای ایشان جعفی هست، یعنی سببگاری قبول کردن اسلام بابایش مغیره همین جعفی هست، بنابراین همین نسب به امام بخاری هم داده می شود. خب من فوائده، از جمله فایده های دانستن این نوع علم، الامن من اللبس، از لبس انسان در امنیت می ماند، یعنی لبس خطاگی کردن، خطا نمی کند. برای چی؟ این جعفی نامیده شد، برای چی فلانی تایمی نامیده شد، یعنی نسبها را جدا کرده میتوند، سببی نسب چی است، برای چی نسبت داده شد. و معرفت المنصوب الى القبیلتی نسبا اولا، میداند که برای چی منصوب شد به قبیله، برای چی، یا از روی آیا نسب نسبت داده شد، یا از روی ولا، یا از روی ولا، یا از روی نسب، یعنی پدرش در همین نسب بود، این نسبی پدری هست، یا اینکه نسبی مولاها هست. مولاها گفتیم سه خل میشد. و من ثم لیتمیز المنصوب الى القبیلتی ولا ان عمن یشارکه فی اسمه من تلک القبیلتی نسبه، بعضی انسانها به همین قبیله نسبت داده میشن، لیکی وی نسبان، بعضی انسان ها به همین قبیله نسبت داده میشد، اون نسبان نه، اون از روی مولاگی نسبت داده میشد. چه خیلی که در صحبتی گذشته گفتیم که ابو مسعود بدری به بدر نسبت داده شد، برای آنکه در بدر زندگی کرده بود، نه اینکه به جنگ اشتراک کرده بود. هست شخصیت هایی که به بدر نسبت داده میشد برای آنکه اشتراک کرده است و جنگی بدر، یعنی عالمی که طالب علمی که
این نوع علمی حدیث رو میخواند، بعد نسبت امام ها رو، نسب امام ها رو جدا میکند که برای چی فلانی به فلان قبیله یا به فلان مکان یا به فلان مهنت نسبت داده شد. اشهر المصنفات فیه، مشهورترین مصنفات در این باره، صنف فی ذلك ابو عمر الکندی رحمت الله علیه بالنسبه الی المصریین فقط. در این باره فقط ابو عمر کندی نویس است، لیکن ویان فقط در باره آن عالمایی که به مصر نسبت داده میشن. هر عالمی که در مصر به دنیا آمده است یا در مصر زندگی کرده است یا در مصر وفات کرده است، فقط همین گونه علماها را، نسبهایش را جمع کرده است در یک کتاب علاهیده. خب این بود در باره مولا و عالمهایی که نسبها داشتند و و راوی هایی که مولا بودند یا نسبتی مولایی داشتند. والله اعلم، و صلی الله و سلم علی نبی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.